درود رفقا، امیدوارم حال دلتون خوش باشه. منم و سیاوش که قراره معرفیش کنم خدمتتون و یه صبح آروم تابستونی. امروز میخوام راجع به موتور NH 250 صحبت کنم و یه بررسی کلی داشته باشم و قراره سواریم باش بگیریم. به قول خارجی ها let's throw a leg on this bike and see how it performs. لنگمون رو بندازیم رو موتور و ببینیم که چند مرده حلاجه. خب داستان اینه که من بدون هیچ گونه آمادگی قبلی دارم این ویدیو رو ضبط میکنم و تو ویدیوهای بررسی موتور اول اینکه به نظرم درستش اینه که طرف برای مدتی اون موتور رو داشته باشه و سواری گرفته باشه ازش. دوماً خیلی از پارامترهای جزئی موتور هست که واقعا نیازی به صحبت کردن در موردشون نیست و شما اسم موتور رو بزنین تو گوگل، اسپکس بزنین پشت بندش، تمام اطلاعات ریز به ریز و جز به جز براتون میاره. خب این تیکر رو رد کنیم. اولا اینکه SYM چه جور موتوری، آیا ارزش خرید داره؟ خب هممون میدونیم که SYM NH چه 250 چه 180 یکی از موتورهای خوش فروش بازار ایرانه، موتورهای سبک ادونچر. این موتور تولید شرکت سانیانگ موتور هست. SYM بزنین تو اینترنت، سایت رسمیشو براتون میاره. حالا رو پوسته انجینش نوشته مدین چاینا، ولی خب سانیانگ موتورز یه شرکت تایوانی هستش و این موتورها رو نیرو موتور منتاج میکنه تو ایران. چراغ قرمزم سری زدیم رفت. نیرو موتور منتاج میکنه، منتاجش آنچنان چنگی به دل نمیزنه. سیاوش مدل 1402 هستش، تقریبا 5800 کیلومتر، 6000 تا کار کرده. استارت 1404 یعنی 404 صفری گرفتم با قیمت مناسب. فروردین ماه 404 من اینو تقریبا گرفتم 260 تومن که مدل 404ش هول و هوش 290 خورده‌ای بود. الان هم که تیر ماه تقریبا مدل های 404ش حدودا قیمتشون به 350 الی 70 رسیده. تو این هولوش میچرخ، حالا دقیقا اطلاع نداره. موتور NH دونو داریم، توی ایران 250 میگیم و 180 سی سی. در اصل این موتورها NH 250 در واقع 278 سی سیه و NH 180 در واقع سی سی هستش. توی کشورهای خارجی بیشتر سمت پرتغال و برزیل بزنین کلیپاشون هست، یه شرکتی به اسم دافرا اینا رو منتاج میکنه که اسمش هم هست. مثلا این موتور رو میگن دافرا NHT 300 و 180 سی سی ما رو میگن دافرا NHT 200. در واقع حالا سی سی ها زیاد مهم نیست، ولی خب 180 سی سی این موتور دقیقاً لنگه همینه، شاسی همینه، ابعاد همینه. فرق NH 180 با NH 250 چیه؟ حالا قدرت انجین و ایناشو که داستانش فرق میکنه، گشتاور و قدرت انجین، ولی ملموس ترین تفاوتشون تو سیستم ترمزشونه. سیستم ترمز NH 180 CBS هست که به اصطلاح میگن Combined Braking System. یعنی شما وقتی ترمز عقب رو میگیری، ترمز جلو هم به نوعی درگیر میشه، به نسبت 70 به 30% هم جلو درگیر میشه که این یه آپشن خیلی خوبیه، مخصوصا برای اونایی که عادت ندارن دوتا ترمز بگیرن. اصولا باید همیشه هر دوتا ترمز رو با هم بگیریم.
نسخه 250 CBS نیست، به جاش ABS که البته میگم ظاهرا تو مدل‌های 1404 میگن که این ABS رو هم برداشتن، چون تو کشور ما سابقه یه همچین کاری رو زیاد داریم. یعنی زیاد دیدیم که مثلا آرس می اومد یه موقع ABSش می اومد اول کار که وارد میکردن، بعد کلا ABS رو برداشتن. این داستان ها هست. حالا نمیدونم دقیقا دلیلش چیه، شاید صرفه اقتصادی نداره برای شرکت وارد کننده، ولی خب تفاوتاشون اینان. و یه تفاوت محسوس دیگه هم که هست، حجم رادیات NH180 به نسبت NH250 کوچیک‌تره یکم. مابقی میره تو جزئیات، مثلا مونتاژ، مثلا جک وسط برای 180 میذارن، برای 250 نمیذارن، که بازم میگم البته میگن که تو مدل‌های 1404 جک وسط هم گذاشتن و باکس هم رو موتور هست که خب به طب قیمتش میره بالاتر. خب برگردیم به NH 250 و یه سری مشخصات کلیشو من بهتون بگم. موتور 166 کیلو وزن خشکش هست. رینگ جلوش 119 هست پره‌ای، رینگ عقبش هم 130 17 هستش. این رینگ 19 یه خوبی که داره اینه که خب شما تو خاکی و اینا یا دستاندازا خیلی راحت تر میتونین ردش کنین، یا تو خاکی میتونین مانور بدین. میزان ضربات رو کاهش میده. موتورهای تریل یا موتورهای کراس، خب که اونایی که واقعا باشون شیب میزنن و آفرودای سنگین رو میرن، اندورو اینا، رینگ جلوشون مثلا 21 و رینگ عقبشون 18. هر چقدر رینگ بزرگتر باشه انتقال ضربه کمتره به سرنشین. خب در مورد شتاب و قدرت، ببینین این موتور 24 نیوتن متر گشتاورشه تو RPM 6000 و تقریبا 25 اسب بخار توانشه تو RPM 7500. حالا این عددا چیه؟ شاید برای خیلیاتون سوال باشه. من خیلی مختصر و مفید میگم. ببین گشتاور شتاب موتور رو مشخص میکنه و توان یا همون قدرت اسب بخار در واقع تاپ اسپید موتور رو مشخص میکنه. ولی تمامی این پارامترها روی کاغذ هستن، به خیلی چیزهای دیگه بستگی داره. این که آقا بگیم آقا این مثلا قدرت انجینش مثلا 25 اسب بخار، از فلان موتور سریعتر میره و اینا، نه، یه همچین داستانی نداریم. به خیلی از پارامترها مثل باد لاستیک و شیب جاده و بعد نحوه شیفت کردن دنده، تجربه خود راننده، به اینا خیلی بستگی داره. یکی از سوالای آزاردهنده‌ای که ذهن ما رو همیشه درگیر میکنه، مخصوصا ما ایرانی‌ها رو، اینه که آقا چند تا باش پر کردی، چند تا راه میره. ببینین دوستان، واقعیت رو باید بگم، تو موتورای زیر 400-500 سی سی اصلا تاپ اسپید معنی نداره. حالا ما داریم 250 سی سی ماکسیموم 300 سی سی سوار میشیم. خب 400 سی سی 500 سی سی به طب فرق میکنه نسبت به اینا، ولی من اینا رو آوردم توی کاتگوری، توی رده، که بگم آقا اصلا تو این رنج سی سی موتورها حرف زدن از تاپ اسپید و اینا واقعا بی خوده، چون موتور راه نمیره آقا، ماکسیمومش میره 200 تا 210 تا، که خب اینم 210 بالای 200 رو میگم، موتورای بالای 250 سی سی میره. طبیعیه که تو کاتگوری موتورهای مجاز داخلی تاپ اسپید اصلا مهم نیست، واقعا هم مهم نیست. حالا این مابین یه تست شتابی هم از این NH 250 بگیریم، ببینیم خب چجوری پر میکنه. بازم میگم تمام این تست ها و تمام این اعداد ارقامی که ما به نتیجه میرسیم به شرایط خیلی متفاوتی بستگی داره. خب بریم.
خب اینم جهت رفاه حال شما یه تستی زدیم، حالا قراره چیزای بیشتری رو بعداً تست کنیم. خب بریم سراغ مزایا و معایبی که من میتونم برای این موتور اسم ببرم. میگم دسته‌بندی خاصی نکردم، هر چی که به ذهنم میاد رو سعی میکنم بهتون بگم. نکات مثبتش اگه بخوام بگم، موتور کیپی هستش، یعنی زیر فشار با دووم آدم خودش احساس میکنه. موتور کیپ و قرصی هستش، قدرت مانورش فوق العاده خوبه. اگر عادت به سواری موتورای گنده و کتاکلوف داخل شهر داشته باشین متوجه میشین که واقعا قدرت مانور این موتور خیلی خوبه، که البته میگم بعد یه مدت سواری این در واقع لم رانندگی با موتور دست آدم میاد. ولی خب اکثر آدمایی که خب موتورهای کوچیک روندن و سبک وزن خیلی وقتا که میان میشینن پشت موتورهایی که حالا طولشون زیاده، یکم ارتفاعشون زیاده، سبکشون فرق میکنه، یکم احساس ناراحتی میکنن و میگن آقا هندلینگش خوب نیست و از اینجور حرفا. نه، هندلینگش واقعا خوب هستش داخل شهر. عرضم خدمت شما ترمزاش واقعا عالیه، یعنی مخصوصا ABSی که توش کار گذاشته شده واقعا جوابگو هستش. ترمزاش واقعا عالی داره کار میکنه. من به جرئت میتونم بگم یکی از موتورهایی هستش که بهترین سیستم ترمزگیری رو داره، قشنگ میخکوب میکنه. در مورد صدای موتور بخوام بگم، شاید یه سوالیه که همتون عاشقش هستین. ببینین صدای این موتور آنچنان چنگی به دل نمیزنه، که البته بلند بودن یا جذاب بودن صدا یه سری معایبی داره، یه سری به قول معروف محاسنی داره. کلا موتورهای کم صدا خوبیشون اینه که شما وقتی تو جاده میرین یا مثلا مسیرهای طولانی رو باهاش میرین این صدا اذیتتون نمیکنه. ولی خب داخل شهر ممکنه کسی متوجه حضور شما نشه و مجبور باشین حالا مثلا بوق بزنی یا بیشتر حواستون باشه. موتورهایی که صدای خوبی دارن مثل بنلی، مخصوصا بنلی های 95 و 96 که واقعا همتون میدونید عالی جناب صدا میگم بهشون، صدای واقعا جذابی داره. داخل شهر شما در امنیت هستین، جدا اینکه خب برای بعضی آزاردهنده است، یه سری ها میگازونن به هر حال جلوی بیمارستان یا مراعات نمی‌کنم، مثلا یه آدم مسنی رو میبینه از خیابون رد میشه، خب اینا رو باید مراعات بکنیم. ولی خب این صدا داخل شهر خیلی خوبه، ولی تو جاده پدر آدمو در میاره واقعا. شما فرض کن مثلا 6 ساعت 8 ساعت با سرعت 110 120 تا سرعت کروز جاده ای رو میگم تو جاده داری حرکت میکنیم و این صدا واقعا شما رو اذیت میکنه. اینم از بحث صدای موتور. در مورد سرعتش و شتابش، ببینین شتاب اولیه موتور خیلی خوبه، چون از اونجایی که موتور تکسیلند هستش شتاب اولیه یعنی تا 100 110 تا واقعا خوبه، یعنی تا دنده 4 هم میتونم بگم تا 70%، یعنی بیشترین بازده رو شما از دنده 1 تا 3 تو این موتور میگیرین. و همچین موتورهایی که ماکسیموم گشت آورشون تو RPM پایینه مثل 6000 اصطلاحاً بهشون میگن هپی انجین، یعنی انجین خوشحال. یعنی شما تو این سرعت وقتی تو دنده های پایین هستین گاز رو که میدین اون ریسپانس رو به موقع از موتور میگیرین. شتابش خوبه ولی تاپ اسپیدش میتونم بگم نه، که البته سبک موتور سبک ادونچر هستش. من احتمال زیاد میدم تاپ اسپید NA که نسخه
استریت یا نکت این هستش، خب از این به تب بیشتر باشه، چون آیرودینامیکشون فرق میکنه، ارزم خدمت شما ساختارشون فرق میکنه و مورد کاربردیشون. ببینید شما تو سفر، حین سفر نمیگم آدم حال میکنه یه موقعی پر بکنه مثلا 160-70 تا رو راحت بره، ولی اگر زمان بندی آدم درست باشه تو سفر و هدفش لذت از مسیر باشه، سرعت 110 تا 130 به نظرم سرعت ایدئالی. حالا بازم میگم 130 هم زیاده، 110 به نظرم سرعت نرمالیه واسه سفر با یه موتور. حالا از اونجایی که موتورم موتور ادونچری هستش، تاپ اسپید رو من تو کفی 140 تا رفتم، ایشون میخوان وارد بشن به این سمت. 140 تا رو تو کفی رفتم و تو سرازیری نزدیک 148-9 تا رو رفتم با بار و اینا. ولی خب موتور سرعتی نیست، در واقع اگه بخوایم صادقانه صحبت کنیم موتور سرعتی نیست. یعنی مثلا شما داری 120 تا رو میری دنده 6 اوکیه، بعد به یه سربالایی میخوری، خب موتور نمیکشه، باید دنده کم کنی، باید معکوس بدی، این مسائل هست. و خب قطعا موتور تک سیلندریه، کششش به نسبت موتورهای دیگه مثل ورسیس 250 پایین تره. موتورهای داخلی، موتورهای ایرانی، موتورهای چینی، تایوانی، حالا هرچی، مقایسه اینا با موتورهای ژاپنی مثل هوندا، کاوازاکی، سوزوکی، یاماها یا مثلا KTM و BMW و این اصلا کلا اشتباهه، نباید مقایسه کردن. سیستمشون فرق میکنه، اونایی که سوار شدن میدونن داستان چه. الان درسته مثلا موتورهای ژاپنی زیر 700 سی سی تو خود ژاپن مونتاژ نمیشن، ولی خب ژاپنی هستن. مثلا یکی بیاد بگه آقا ورسیس 250 بهتره یا این یا اون، خب قطعا شکی درش نیست، اصلا قابل مقایسه نیستن اینا با هم. خب ما داریم توی رنج قیمتی و یه کیفیت خیلی متوسطی داریم صحبت میکنیم. نکته دیگه ای که میخواستم بگم راجع به سیستم کمک این موتوره. ببینیم من از بنلی 2 سیلندر که کمک فنر عقبش گازیه اومدم نشستم روی این، واقعا احساس کردم که خیلی موتور خشکیه. یعنی خشک بودن کمکاش آدم اذیت میکنه، که اینم قطعا میگم میشد بهتر از این بشه، ولی خب شرکتی هم که داره اینو تولید میکنه، هزینه‌ای که میکنه و سودی که براش داره اینا رو در نظر میگیره، یه موتوری میده بیرون. ولی خب خوشبختانه این خشکی کمک و ضرباتی که تو دستاندازا از زین به راکب وارد میشه رو من با یه روکش صندلی طبی حلش کردم که بعدا نشونتون میدم. و اینکه تنظیم باد لاستیکا خیلی مهمه. شما باید بر اساس مسیری که دارین حرکت میکنین باد لاستیکتون رو بر اون اساس تنظیم کنین. برای جاده و حالا آسفالت به قول معروف بگم، من 22 PSI رو خیلی اوکی پیدا کردم روی این موتور. حالا درسته خود کارخونه یه سری پارامترایی میده که مثلا میخوای 2 ترک بشینی یا 1 ترک بشینی، باد لاستیک جلو عقب چجوری باشه، ولی خب عملا من تا حالا به دردم نخورده. اگه پارامترایی که کارخونه میگه رو اگه مثلا 26 و 28 PSI باد بزنم تو لاستیکا، این مغز آدم تکون میخوره تو دستانداز، اصلا تو دستانداز که نه، تو همین تیکه های سنگ رو آسفالت رو احساس میکنی. خب پس تمام اینا با تجربه به دست میاد. تو خاکی هم 15 الی 16 PSI خیلی باد مناسبیه برای این موتور. پس کمکاش خشکه. لاستیک های موتور CST چینی هستش. ببینید گریپ لاستیک ها رو آسفالت واقعا حرف نداره. یعنی از لاستیک چینی بعیده که
این همه گیرایی داشته باشه. سر پیچه ها شما که موتور رو خم میکنی، اون اعتماد به نفس تو وجودت هست که موتور از زیر پات در نمیره. ولی تو خاکی افتضاحه. یعنی اصلا این لاستیکا اینجوری بهتون بگم 15-20% برای خاکی طراحی شدن و السلام. یعنی شما بیشتر از این نمیتونید انتظار داشته باشید. مخصوصا اینکه باد لاستیکتون تو خاکی زیاد باشه که دیگه واویلاست، خیلی راحت سر میخوره. اگر آفرودهای سنگین میخوایم بریم، که البته خب آفرود سنگین که میگیم این موتور واسه آفرودهای نیمه سنگین طراحی شده. یعنی اینجوری بهتون بگم 65% جاده، 35% آفرود. ولی خب بازم یه سری آفرود هست که سربالای سرازیری داره. اگه بیشتر دوست دارین توی مسیرها حرکت بکنین، حتما باید به فکر لاستیکای دوال پرپوس خوب مثل پیرلی اسکورپیان و لاستیکای دیگه باشین. این لاستیکا براتون تو خاکی جواب نیست. یه سرعتی هم اینجا بگیریم، تقریبا سربالایی دنده 6، کمی هم باد از جلو داره میاد. موتور راه رفتنش خوبه، ولی خب شتاب ثانویه‌اش آنچنان چنگی به دل نمیزنه. حالا یکم شلوغه، نمیتونم زیاد بگازونم. مورد دیگه ای که راجع به این موتور میخواستم بگم، سیستم تعویض دنده یا شیفتر دنده، کلا گیربکس موتور. گیربکس خوبیه، برخلاف خیلی موتورهای دیگه که اکثر موتورهای مشکل رو دارن. مثلا از 2 که میخوای ببری به خلاص یا از 1 میخوای خلاص کنی گیر میکنن. گیر این موتور خیلی کمه. یعنی من خودم اولین بار که سوارش شدم خیلی راحت میتونستم دنده رو خلاص کنم. یعنی تعجب میکردم چرا اینجوریه. تعویض دندهش، سیستم گیربکسش اوکیه، ولی خب یه ایراد جالب داره. خیلی وقتا مثلا شما از 3 که میخوای بیای به 2، اگه پدال رو کامل فشار ندی یهویی میفته تو خلاص. این ایراد مسخره رو داره. حالا موتور من که اینجوریه، شاید ایراد از به قول معروف گیربکس من باشه، ولی خب نمیشه گفت که ایراد خیلی اساسیه، ولی خب یکم مسخره است. من تا حالا ندیده بودم یه همچین اتفاقی بیفته. اگه میخوای از 3 بیای کامل به 2، باید این شیفتر، این پدال دنده رو کامل فشار بدی تا آخر. این مسئله هستش. یه ایراد دیگه ای که این موتور داره، باک 11 لیتریشه. ببین باک 11 لیتری واسه یه موتوری که باش داری سفر میکنی واقعا به نظرم خیلی کوچیکه، مخصوصا برای کسایی که خب رو بنزین حساس هستن و حالا نمیذارن بنزین از یه مقداری کمتر بشه. خب من خودم عادت ندارم بذارم بنزین از نصف بیاد پایین. حالا الان از نصف اومده پایین، ولی خب بیشتر به خاطر اینه که اون ته بنزین رو وقتی میکشه پمپ داخل موتور، این خلطایی هست داخل بنزین ما که اینا میره به مرور سیستم انژکتور رو کثیف میکنه و اینا. تو ماشین و تو موتور کلا عادتمه، دوست ندارم نصف و رد کنه بنزین. ولی خب 11 لیتر واقعا کمه برای این موتور. حداقلش باید 14-15 لیتری ظرفیت باک این موتور میشد. مورد بعدی که به نظرم خیلی رو مخه، فلاپ موتوراست، فلاپ جلوش. یعنی شما اگه بخواید این کله موتور رو باز کنین، بدون شک باید
30 تا 35 تا پیچ باز بکنید، یعنی بخواین کله کامل بیاد زمین و این خیلی رو مخه. دفعه اول شرط میبندم خودتون نمیتونین این کارو بکنین، ولی خب یکی دو بار باز کنین دستتون میاد. کلا موتورهای کله ثابت باز کردن فلاپاشون یکم سخته و خیلی زود به صدا میافتن چون همه جا فلاپه و به هم دیگه مالیده میشه. حالا من دور دوم که این کله اینو باز کردم کلا همه جاشو چسب پارچه‌ای زدم و الان هیچ صدایی تو فلاپ ها نیست، صدایی تو صفحه کیلومتر نیست. سوالی که خیلی ازم میپرسن آقا واسه سفر خوبه و اینا، ببین موتور ادونچره خب، ولی لزوما برای سفر قرار نیست شما موتور ادونچری داشته باشین. شما باید هر موتوری داشته باشین، هر موتوری. سفر با موتور سختی های خودشو داره، شما باید آستانه تحمل سختیتون بالا باشه. اگه این آستانه تحملتون بالا باشه و به قول خودمون یکم سرسخت باشین، با هر موتوری میتونین سفر بکنین، ولی خب راحتیش فرق میکنه. خب یه تست سربالایی هم ازش بگیریم. کشش موتور واقعا به نسبت سی و اون رده در واقع تکسیلندر موتور خوبیه. شتاب اولیش واقعا خوبه، کم نمیاره، ولی خب دنده شیشش بیشتر به خاطر اینه که شما تو جاده که حرکت میکنین موتور زیاد تو فشار نباشه و به هر حال مصرفش بیاد پایین تر. ولی برای سفر اگه بخوایم بگیم تو این رنج قیمتی خب قطعا یعنی آپشن های دیگه ای نیستن برای سفر. یه دونه TRK داریم که به نظر من به نظر شخصی من، حالا تجربه سواری با TRK رو نداشتم، تجربه سفر با TRK رو نداشتم، ولی خب میتونم بگم TRK بیشتر حالت استریته و شما آفرود نمیتونین زیاد باش برین. به نظرم تو این رنج قیمتی موتور مناسبیه. حالا TRK هم اگر خواستین دارین، به هر حال من نمیگم آقا فلان موتور خوبه یا بده، من تجربه شخصیمو دارم میگم، من راضیم. جوابگوی من هست، باری که روی میزنم 6-7 تا کیف، راهی که میره، ارگونومیش، راحتی سفر، من راضیم ازش. ببینیم اینجا کجا میره. من که تا حالا نرفتم. عجب جایی، مستقیم میره تو باغ مردم. خب ما که کاری نداریم، فقط میخوایم یه سایه‌ای بگیریم و ببینیم میتونیم این پدال ترمز یکم صافش کنیم یا نه. خب دوستان این ویدیو رو اینجا تموم میکنم. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون. اگر تجربه خاصی دارین در مورد موتور NH250 یا تو سواری تو خاکی و آفرود، مخصوصا با موتورهای ادونچر، حتما تو کامنت ها بنویسین و به اشتراک بذارین تا همه بتونن استفاده بکنن.
اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا دیدار بعد، بدرود.